بریم با هم این دوناتای خوشمزه رو با یه روش خیلی جذاب درست کنیم که مطمئنم عاشق طعم جدید و جذابشون میشید. یه عصرونه پاییزی خیلی خوشمزه که حتی بچه‌ها هم خیلی دوستش دارن. دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو هم بزن که آموزش‌های جدیدمون رو از دست ندید. 300 گرم کدو حلوایی رو پوست بگیرید و خرد کنید. داخل قابلمه بریزید و نصف لیوان آب روش بریزید. روی حرارت ببرید و اجازه بدید تا بپزه. بعد از خنک شدن با بلندر یا میکسر خوب پورشون کنید تا یه دست بشه. میتونید به جای پختن با آب بخارپز کنید که خیلی روش بهتریه. توی یه کاسه بزرگ 3 تا تخم مرغ، نصف پیمانه شکر معادل 120 گرم، یه قاشق چایخوری وانیل معادل 5 گرم بریزید و با هم زن بزنید تا حجیم و کرمی رنگ شه. 2/3 پیمانه شیر معادل 140 میلی لیتر، کدو حلوایی پوره شده، و 2 قاشق غذاخوری روغن بریزید و هم بزنید. دو پیمانه آرد معادل 240 گرم و یه قاشق چایخوری بیکینگ پودر معادل 10 گرم هم روش علک کنید. آروم هم بزنید تا یه دست شه. داخل تابه روغن بریزید و اجازه بدید داغ شه. برای اینکه مصرف روغنتون کم شه میتونید به جای تابه از یه قابلمه خیلی کوچیک استفاده کنید. بهتره برای درست کردن این دوناتای خوشمزه از یه ملاقه کوچیک استفاده کنید. وقتی روغنمون داغ شد ملاقه رو توی روغن میذاریم تا خوب داغ شه. از موادمون که توی پارچ ریختیم به آرومی داخل ملاقه میریزیم. با قاشق هم روش روغن میریزیم. وقتی کمی خودشو گرفت از ملاقه خارجش میکنیم و اجازه میدیم دو طرفش توی روغن با حرارت ملایم سرخ و طلایی شه. من خودم کدو حلوایی رو با این روش خیلی دوست دارم. مطمئن باشید حتی کسی که به کدو حلوایی علاقه نداره هم از این دوناتا خیلی خوشش میاد. دوستان برامون بنویسید شما کدو حلوایی رو به چه روشی درست میکنید. موافقید آموزش سوپش رو هم که خیلی لذیذه بذارم؟ آیا میدونستین اگه ویدیو همونو لایک کنید بهمون کمک میکنید تا بیشتر دیده بشیم و منم از این بابت خیلی خیلی ازتون ممنون میشم. اگه هم تا الان عضو کانالمون نشدی خوشحال میشم دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو هم بزنی و همراه همیشگیمون باشی. وقتی دوناتا سرد شدن میتونید با شکلات ذوب شده و ترافل تزیینشون کنید. این دوناتای کدو حلوایی خیلی خوشمزه بافت خیلی نرمی هم دارن. نوش جان.